علی بچه ها رو از رو بدن فاطمه جدا کن. تو عالم بالا همه چیز داره به هم میریزه. راه عاقبت به خیری دعای پدر مادر، هیچ جایی خبری نیست. مادر داد کنه کارت راه میفت. نمیشه آدم امام حسینی باشه مادر ازش ناراضی باشه. امشب رفتی خونه صورت تو بچسبون کف پای مادر. این حرف من نیستا. سید الشهدا امامه، مقامش، جایگاهش، مرتبتش من که نمیفهم. همین آقا امامه، عالم در اختیارشه، اما لحظات آخر عمر پربرکت مادرش صورت چون میچسبونه کف پای مادرش. آره اربابتم صورت رو کف پای مادرش گذاشت. مادر حسینم، مادر جان یه چیزی بگو، جواب منو نمیدی. چقدر مردم رو امتحان کردی، رفیق و رئیس و فرمانده و آشنا و پارتی و فلان. یه بار دعای مادر کرد، مادر دستشو بیاره به سمت آسمان تمام میکنه. برای همین بود تا به بچه ها گفت دستاتونو بیارید بالا. آزاده دیگه مادر اومد بالا سر نشست. مادر جان من حسنم، هرچی گریه کرد مادر جان منم حسنم، چیزی بگو. تا صورت که چسبون کف پای مادرش جبرئیل نازل شد. علی بچه ها رو از رو بدن فاطمه جدا کن. تو عالم بالا همه چیز داره به هم میریزه. مادر جواب نمیده. تا این رو گوشو کنار زد دید مادر دست رو صورتش گذاشت. بعد رفتنم دوست نداره ببینن غصه بخورن. هنوز دیر نشده ها، اما کربلا اینطور نبود. من یه دختر 3 ساله سراغ دارم. تا خودشو انداخت تو بغل پدرش شمر وارد گودال شد. دست از سرم بردار، من بابا ندارم.